درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. خب تو ویدیوی قبل در مورد مفاهیم فنی تونال و ناوال که پیش نیاز درک تئوری ساحری هستند بحث کردیم. الان قصد داریم به قضیه انرژی بپردازیم. به لحاظ تئوریتیک مهمترین بخش ناوالیسم همین درک مقوله انرژی. چرا؟ واضحه، همتون هم به وفور شنیدید توی این قضیه های ناوالیسم. هر آنچه که در کیهان هست انرژی هست بلا غیر. حالا چطور به این قضیه رسیدن ساحران؟ اصلا خودش یه جلسه جداگونه میبره که بیان بگیم چطور معرفت خاموش کشف شد، آیا اصلا کشف شد، آیا فراموش شد دوباره یاد آوردن، اصلا یه جلسه جداگونه میبره. من نمیخوام وارد این مقوله بشم، اما معرفت خاموش صرفاً حالتی از آگاهی یا ادراک هستش که تفسیر درش خاموش میشه، اسمش هوشه. وقتی که تفسیر خاموش میشه یعنی شما از کیهان، از هر آنچه که پیرامونش قرار دارید آگاهی پیدا میکنید، ولی بلا واسطه تفسیر، یعنی واسطه تفسیری دیگه بینتون نیست. ساحران قدیم که کشف کننده چنین حالتی از ادراک بودن این رو اسمش رو گذاشتن معرفت خاموش، که البته اون هم سازوکاری داشتی. جفت اول ناوال زن و مرد مثلا وقتی که عقاب اینها رو نمیکنه به دقت دوم که از طریق دقت دوم ببینند، بعد آری میکنه که فراموش کنن، بعد برن دنبال زیرگروه های 8 نفره 4 سالگی مرد و 4 سالگی زن متناظر با 4 جهت باد، شرق و غرب و شمال و جنوب و امثال هم، که من گفتم نمیخوام واردش بشم. یه سری سازوکاری رو به توسط روح یا ناوال فراهم میکنه تا اینها به تکامل برسن، این آگاهی رو به تکامل برسونن. همین فعلا در همین حد بسه. بعد از مدت هایی که حالا یادآوری کردن ما فعلا بپذیریم، ساحران کهن، ساحران باستان، یعنی ما قبل تاریخ، چیزی که دونفان بیش از 10,000 سال پیش داره ازش یاد میکنه، اینها وقتی یک سری امور انضباطی به حالتی از آگاهی رسیدن که تونستن تفسیر رو به تمامی خاموش کنن. نتیجه این شد که انرژی دیدن، فقط انرژی، چیزی که ما امروز بهش میگیم انرژی. اون زمان خب زبان عهد عتیقی داشتن دیگه، من معادل مکزیکی کهنش نمیدونم چیه، که ما امروز بهش میگیم انرژی. اومدن دیدم آنچه که کیهان هست غیر از انرژی نیست و این انرژی ویژگی هایی داشت. دیدن که دائما سیاله. وقتی که دقت همین معرفت خاموش رو که بهش میگیم دقت دیدن به انتهای به اعماق بیکرانگی کیهان معطوف کردن، یک موجود تیرگون عقاب عظیم و جثه‌ای رو مشاهده کردن که روی منقارش یک سری پرتوهای انرژی براق و نورانی آویزانه. بعدها این سیستم رو اومدن تحلیل کنن، هرچند خودشون هم خیلی گنگ بود براتون، تو میدونید دیگه دیدن ناشناختنی به شدت مهلک و کشنده است. حتی ما هم که دیدن رو در رویا یاد می‌گیریم، به هیچ وجه من خودم به شخصی جرئت نکردم حتی فیوزات رو ببینم، چه برسه خود عقاب رو بخوام ببینم. یکی دوباری هم که چند تا موجود غیر ارگانیک رو انرژیشون رو به طور مستقیم دیدم، چند روز افسردگی کشیدم، برای 70 پشتم بس بود. منظور این که انرژی خیلی فوق‌العاده‌ای میخواد، بعد اصلا از نظر پتانسیل آگاهی سطح بالایی رو میطلبه که سالک متلاشی نشه. وقتی که تو بیکرانگی این عقاب سترگ رو میبینی که لح میزنه برای آگاهی های موجود در کیهان، یه دیدن عادی همون فشار رو بر پیله انرژی ما اعمال میکنه. فشارش هم واضحه، از فیوزات عقاب نه. خلاصه بگذاریم، دیدن که یک عقاب تیرگونی هست، چیزی که الان نمیخوام واردش بشم، شبیه عقاب هست و آگاهی خلق میکنه، رشد میده و میبلعه. دیدن که از این عقاب عظیم و جثه یک سری تراوشاتی در کیهان ساطع میشه، این رو اسمش رو گذاشتن فیوزات عقاب. بعد فهمیدن که این فیوزات خودشون حامل زمانند، هر کدوم از این فیوزات از خودشون آگاهی دارن. همین که الان جهان ما رو ساخته فیوزات عقابه.
ولی ما با تفسیرمون این فیوزات رو به شکل یک جهان فیزیکی ادراک و مشاهده میکنیم، با تفسیرهامون که به ما یاد دادن. حالا این هم سید تکاملی داشتیم. من بخوام بگم چطور شده که الان امروز به این نقطه رسیدی، باید برم از یه نژاد شناسی رو بگم که اول بشر فقط یه پیوندگاه بوده، کاملا تجریدی بودیم. در تمرکز سوم بعد یه لول اومدیم شاکله انرژتیک پیدا کردیم، مثل شاکله های دود مانند که خیلیاتون اگر رویا بینی انجام داده باشید تو رویا میبینید. بعد از دقت دوم که پیوندگاه حرکت کرده دقت اول، ما دارای پیله های انرژی شدیم. این پیله انرژی رو اشاره کردم بهش که این رو بگم. ساحران کهن بعد از اینکه به معرفت خاموش رسیدن خواستن بیشتر بشناسنش دیگه، اومدن دقت دیدن رو به انسان‌ها معطوف کردن. در نتیجه انسان‌ها رو به شکل پیله‌های تخم مرغی انرژی دیدن که یک کرانی داره، یعنی همه این موجوداتی که دیدن کرانمند بودن، این ویژگی مشخصشون بود. به دیدن مستقیم رسیدن. ببینید این دیدن با نگاه کردن فرق میکنه. یه چیزی هستش که نگاه میکنیم، یعنی همین در تونال شما الان اشیاء اتاقت، اشیاء بیرون، اینا رو نگاه میکنیم. دیدن منظور دیدن مستقیم انرژی بدون واسطه تفسیری هست، یعنی برخواسته از معرفت خاموش که باعث میشه انرژی چیز مورد نظر که ما دقت اون رو معطوف بهش میکنیم بتونیم انرژیش رو ببینیم، شاکله انرژتیکش رو ببینیم. دیدن مستقیم انرژی وقتی به این ویژن ما در دقت اول نداره. چرا بهش میگن دیدن؟ دلیلش رو دوکان این شکلی تخمین میزنه، میگه بعید نیست به خاطر رجحان حس بصری ما در حالت آگاهی روزمره بوده نسبت به سایر حواس پنجگانه. این که از لفظ دیدن استفاده کردن، دوکان میگه بعید نیست به خاطر رجحان قوه بصری ما بوده باشه، اما با این حال ربطی نداره به نگاه کردن عادی. یک حالتی از آگاهی درون بیشتر در درون اتفاق میفته. کسایی که رویابینی کردن یا حالا کسایی که تو حوزه چاکرای ششم حالا توی مکاتب یوگی و هندو و اینا فعالیت کردن، به خورده تحریک کردن مرکز ششم یا همون چشم سوم رو، میدونن که این قضیه یک ادراک درونی، شما یک چیزی رو دقتت رو معطوف میکنی بهش و یک چیزی درونت ایجاد میشه. واضحه که این یه حالت بیداری داره. ببین نمیتونی من بگی رفتی به دیدن نداره، واسه همین بی رفت نیستش که از دیدن استفاده میکنن. با این حال وقتی که ما میگیم دیدن در دقت اول یعنی انعکاس نور توی شبکیه چشم، نه این ربطی به چشمای فیزیکی نداره. حالا میان میگن نمیدونم ما چشم سوم ببینیم و اینها، اون هم دیدن مستقیم انرژی نبوده و نیست. دیدن مستقیم انرژی اصلا خیلی مهلکتر از این حرف هست. من میگم سالکان مدرن بر اساس ساختار انرژی که دارن نهایتاً بتونن توی رویا به دیدن برسن، مگر اینکه طرف نابال 4 شاخه باشه که با همین بدن فیزیکی هم بتونه ببینه. تو دنیای واقعی حتی کارلوس هم به طور تصادفی تونست چند بار ببینه، به طور تصادفی. اون هم نابال 3 شاخه بود. دوکان و سایر نابالهای 4 شاخه اینها انرژی مازاد برای دیدن دارن، نه تنها خودشون ببینن بلکه شاگردانشون با هم رهنمون بشن به دیدن. یا مثلا تو کتاب نمیدونم فلوریندا دانر بود کجا بود که میبینید فلوریندا رو کول میکنه و شروع میکنه به دویدن و فلوریندا به توسط اقتدار نابال دوکان شروع میکنه پیله‌های انرژی رو دیدن. بعدش هم میگه که بازم میخوام ببینم دوکان، بعد گفتش من دیگه انرژی ندارم. ببین ناوال به اون گندگی انرژیش محدوده. پس قضیه دیدن همچنین الکی نیست کوچه بازاری هرکی از شکم مادرش متولد بشه، چون به شدت تونال رو کوچیک میکنه. دیدن اونقدر مهلکه با توجه به انضباطی که ما تو زندگیمون داریم، همین در و داغونیم به خاطر قدرت ماتریکس دیگه. حالا کار نداریم نمیخوام واردش بشم. بنابراین بینندگان انرژی ظهور کردن. در مورد دوره‌های مختلف بینندگان انرژی هم این هم بهتون بگم، یک جلسه دیگه میذاریم و دوره‌های مختلف، دوره ما قبل تاریخ بینندگان عهد عتیق، دوره کهن چند هزار سال بعد و دوره جدید، دوره پس از شکست کوتسالکواتل توی تمدن مکزیک و نهایتاً کشف قاره آمریکا و بعد از اون هم اسپانیش کانکوست که مکزیک توسط اسپانیایی ها تسخیر میشه و
ساحران یک دوره جدیدی رو استارت میزنن و نهایتا میرسه دوره مدرن که با ظهور کارلوس کاستاندا اتفاق میفته و این دوره 1000 سال ادامه داره و نهایتا دوره پست مدرن که اگر بخوام متمرکز شم یه جلسه دیگه خودش رو بهتون میدم که توضیحش بدم. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نابالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نابالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.